درود بر شما، خیلی خوش اومدید به داکیودراما. در مورد کشور قطر خب همیشه ما این رو شنیدیم توی رسانه ها از طریق حالا گزارش هایی که سازمان های جهانی دادن، کشورهای مختلف دادن که این کشور قطر یکی از تأمین کنندگان مالی گروه های جهادی و گروه های تروریستی بوده در سالهای گوناگون و تو سالهای اخیر حالا اون چیزی که خودشون عنوان میکنن و سازمان های مثل FATF و اینها میپذیرن بهتر شده، یعنی از اون لیست کشورهای خاکستری در آوردنش، ولی همچنان در مزان اتهام هست در این زمینه ها، یعنی همچنان هم داره ادامه میده کلا این مدل کاریشو. ولی یه ویژگی هایی داره که جالب توجهه. کشوری که یه زمانی خیلی واضح از اخوان المسلمین حمایت میکرد، کرور آدم وارد میکرد خیلی واضح، ولی تو سالها دههای بعد عوض کرد. مثلا در زمانی که القاعده بود، در زمانی که دیگه داعش اومده بود، یه مدل دیگه رو از یه مدل دیگه از حمایت رو در واقع نشون میداد، به صورت غیر مستقیم حمایت میکرد. و کشوری که این همه در مزان اتهامه و این همه علیه سند و مدرک و اینها وجود داره، میبینیم مثلا سال 2022 میاد جام جهانی رو برگزار میکنه تو کشور خودش، یا میزبان نیروهای سنتکام توی پایگاه الودید که بزرگترین پایگاه منطقه است که امریکایی‌ها حضور دارن و قرار بوده که تو اون پایگاه با تروریسم مبارزه بشه. یه تناقضای مدلی تو این کشور هست. و حالا ویژگی‌های خودش هم خیلی چیزها جالب توجهه. یعنی آخرین آمار سال 2025، همین امسال، جمعیت قطر 3 میلیون و 115 نفر اعلام شده. 2 سال پیش 2,700,000 نفر بود، یعنی ظرف 2 سال 400 بالای 400,000 نفر جمعیت اضافه شده که مشخصا از همون مهاجرانی بود، نیروهای کاری بوده که پذیرفته دیگه. 95% از نیروهای کارش خارجی هن. 88.4% از جمعیت 3 میلیون و 115 هزار نفریش خارجی هن. بنگلادش، پاکستان، هند، نپال، کشورهای مدلی فیلیپین. یعنی خیلی کمن تعداد خودشون در مقایسه با خارجی هایی که میپذیرن و اساسا همین مدل خاص بودن رو در سیاست داخلیش داره، در سیاست خارجیش هم داره. به همین خاطر تو این ویدیو میریم سراغ این قضیه و از یه خورده قبلتر بررسی میکنیم، تاریخی، از اینکه اصلا چی شد این عقاید وهابیت وارد این کشور شد و چه مدلی از این عقاید استفاده کردن برای اینکه با عربستان و امارات و اینها، بحرین و اینها مبارزه بکنن، خودشون رو حفظ بکنن. رسید به اخوان المسلمین، رسید به القاعده و حالا سالهای اخیر اینها رو یه بررسی داریم با هم. امیدوارم که مفید و مناسب باشه براتون. کشوری که الان توی لیست 10 کشور ثروتمند به حساب میاد 1971 بعد از خروج بریتانیا اساسا مستقل شد و به صورتی کشور در اومد. حالا این ماجرای خروج بریتانیا و اینها رو که تو ویدیو قبلی بررسی کردیم در مورد جزایر سگانه خلیج فارس که با خروج بریتانیا خب تغییراتی توی منطقه رخ داد و اساسا قطر از اون به بعد تونست اون کارها و سیاست‌هایی که میخواد رو انجام بده. قبلش همش درگیری بین قبایل بوده و درگیری با کشورهای مختلف دیگه. مثلا 1871 عثمانی ها میان قطر رو میگیرن، 1893 اون قبیله‌ای که سر کار بود توی قطر عثمانی ها رو شکست میده ولی کامل مستقل نمیشه، یعنی میشه یک حکومت خودمختار در دل امپراتوری عثمانی. این پیش میره تا 1916 که اون برنامه پروتکتورات بریتانیا پیش میاد دیگه، که بریتانیا اومد به کشورهای شیخ نشین حاشیه خلیج فارس، مثلا این چیزی که الان امارات، بحرین، قطر و اینها، گفت شما اون سیاست خارجیتون رو میسپارید به دست ما و ما هم از شما حمایت میکنیم. این شد برنامه پروتکتورات برای اینکه بتونه نفوذش رو توی خلیج فارس به دست بیاره و همه اینها طی شد دیگه. حالا خیلی این وسط از لحاظ تاریخیش کاری باش نداریم تا 1971 که مستقل میشه. ولی از لحاظ ایدئولوژیک و اون اتفاقاتی که توی این حوزه میفته، اتفاقا این دوره خیلی دوره مهمیه، یعنی قرن 20. چرا که یک رقابت سیاسی، اقتصادی و ایدئولوژیک بین قطر و همسایگانش شکل میگیره، بیشتر از همه عربستان، که مثلا 1938 تو عربستان نفت کشف میشه، 2 سال بعد 1940 توی قطر و کم کم اینها دستشون باز و بازتر میشه و زمانی که قطر دیگه برای خودش استقلال هم به دست آورده، به یک ثروت عظیمی هم رسیده، صاف 10 سال بعدش میخوره، حالا بیش از یک دهه بعدش میخوره به جنگ افغانستان و اون مسئله مجاهدین که اساسا بسیاری از گروه‌های جهادی که الان هم حضور دارن، وجود دارن، تاریخشون برمیگرده به اون جنگ دیگه. یعنی نکته مهم در مورد این کشور اینه که
استفاده از ایدئولوژی وهابیت و سلفیگری و حمایت از این جور گروه ها دقیقاً همزمان میشه با مستقل شدنش، ورود و در واقع رشد اقتصادی و کشف نفت و البته اتفاقات بین المللی که اون دوره میفته. وهابیت به عنوان یک جنبش تجدید نظر طلبانه سلفی که حالا زیر مجموعه یا نزدیک به حنبلی هاست که حالا یکی از اون 4 شاخه اهل تسننه، 1703 حدوداً توی نجد عربستان شکل میگیره توسط محمد ابن عبدالوهاب و مدت‌ها طول میکشه تا وارد قطر بشه. و نکته مهمترش هم اینجاست که وقتی 1780 وارد میشه اینجوری نیست که خود قطری ها بپذیرنش، با زور وارد میشن. یعنی عربستانی ها حمله نظامی میکنن به قطر. حالا عربستانی که میگم منظور اون بخشی که پیرو این سیستم و فکری بودن، با زور وارد قطر میشن و مجبور میکنن که ایمان بیارن به این مدل فکریشون که مبتنی بر توحید خالص، مبارزه با شرک، مبارزه با بدعت ها، چیزی که خودشون حالا میگن دیگه طبق اون مدل فکری. و بعد که این قضیه وارد قطر میشه، این جنبش زمان چند دهه‌ای میگذره و قطری ها نه تنها دیگه مشکلی ندارن با این ماجرا، با این جنبش وهابیت سلفی، بلکه اون رو قطریزش میکنن. حالا جلوتر میرسیم که چطوری این رو با اون تفکر اخوانی در هم میآمیزن و اون سیاست خارجی خاص خودشون رو هم بهش میدن. از یه جایی به بعد میگن 2 نسخه داره وهابیت. نسخه زمینیش مال عربستانه که بسیار سختگیرانه است. حالا عربستان فعلی رو خب شما در نظر نگیرید دیگه، عربستانی که تا چند دهه پیش خیلی سیاستش اصلا قابل مقایسه با الان و سیاست بن سلمان نیست، خیلی سختگیرانه است، مبتنی بر اون فرهنگ قومی قبیله‌ای و بیابانی، خیلی خبری از تجارت بینشون نیست، همه چیز یه سیستم بسته است. در حالی که وهابیت قطری رو میگن نسخه دریاییش، مبتنی بر اون فرهنگ ساحلی ملایمتر، یه دیپلماسی خاصی دارن، با کشورهای مختلف در ارتباطن، ولی هر دو هم وهابیان و اصول مشترکی با هم دیگه دارن و هر دو هم با هم دیگه در جنگن. اینم باز مسئله است. کمتر از 1 قرن بعد این که عربستانی ها وهابیت رو وارد قطر میکنن، قطری ها با 2 جنگ خاص مواجهند. حالا علاوه بر اون مسائل و مشکلاتی که با عربستان دارن، 2 جنگ هم هست که اصلا موجودیت اینها رو به خطر داره میندازه. یکیش جنگ بیشتر اقتصادیه با بحرینی ها که خب بحرینی ها کاملا میخوان روی قطری ها سوار باشن از لحاظ اقتصادی و اون هژمونی خودشون رو میخوان نگه دارن و این قطری ها تمام تلاششون بر اینه که هر طور شده از زیر یوغ این بحرینی ها بیان بیرون. و زمانیه که تازه حکومت آل ثانی به قدرت رسیده، فردی به نام محمد بن ثانیه که این اصلا پدر و بنیانگذار قطر به حساب میاد، کسیه که اومد قبایل رو با همدیگه متحد کرد. و این برای اینکه خب چون تقریبا چند سال بعد این که سر کار میاد 1868 این با بریتانیا گفتم توافق کرد که اساسا قطر رو از بحرین مستقل بکنه و بریتانیا هم به رسمیت شناخت و راه برای حاکمیت آل ثانی باز شد. حالا این برای اینکه ادامه بده و در ادامه بتونه اون موجودیت خودش رو حفظ بکنه در برابر نفوذ بحرینی ها، میاد برای اولین بار از این تفکر وهابیت استفاده میکنه. میاد اولا قبایل رو متحد میکنه با هم دیگه، چون اون موقع توی قطر قبایلی بودن که حتی با آل ثانی هم حاضر به همکاری نبودن، یا سمت عربستان بودن یا سمت بحرین بودن. این به این نتیجه میرسه محمد بن ثانی که ما با این مدل تفکر میتونیم قبایل رو با هم دیگه متحد بکنیم. از اون طرف میاد از یک نقطه ضعف بحرین هم استفاده میکنه. بحرین اون موقع حاکمیتش اهل تسنن حنفی بودن، یعنی حکومت آل خلیفه، ولی خب مردمش اکثریت شیعه بودن. اون گروه قومی بحرانی ها، انگلیسیشو بهارنا می نویسن، اصلا اونا خب اصلا شیعیان 12 امامی بودن و بین خودشون درگیری بود دیگه. وقتی حاکمیت یه مدل، مردم یه مدل دیگه، خب کنار نمیان با هم. این اون موقع چیکار میکرد؟ میرفت از اون مبلغین و علمای وهابی که تو عربستان بودن کمک میگرفت که شما بیایید توی قطر آموزش بدید این تفکر رو. یعنی دیگه از اون جنگ گذشته ها که به زور وارد شده الان خودشون دعوت میکنن بیایید آموزش بدید که هم قبایل ما با هم دیگه متحد بشن سر این اصولی که شما دارید، هم ما بتونیم این رو نفوذ بدیم توی بحرین،
بین مردم مثلا جا بندازیم این تفکر رو که کم کم بتونیم از یوغونها خارج بشیم. ضمن این که با عثمانی هم در جنگن، عثمانی ها هم دقیقاً اهل تسنن حنفی ان و باز قطری ها برای اینکه بتونن خودشون رو جلوی اونها حفظ بکنن نیاز به یک تفکر مدلی دارن. بنابراین برای اولین باره که آل ثانی در قطر میاد با استفاده از وهابیت کشورشون رو در برابر این دوتا دشمن نجات میده. بعد محمد بن ثانی پسرش جاسم بن محمد آل ثانی سر کار میاد که این رو بنیانگذار قطر مدرن به حساب میارن. از 1878 تا 1919 سر کار بود و امیر قطر بود. این هم دقیقاً مسیر پدر رو با قدرت بیشتری پی میگیره، یعنی باز هم با همون وهابیت، دقیقاً همون مدل. تو همین دوران جاسمه، یعنی سال 1893 که موفق میشن شکست سختی رو تحمیل بکنن به عثمانی ها که گفتم مثلا خودمختاری به دست میارن و وقتی که این دیگه از دنیا میره 3 سال بعد این 1916 که برنامه پروتکتورات بریتانیا به پایان میرسه و جاسم تا 1913 که سر کار بوده با تمام توانش این کار رو ادامه میده و 3 سال بعد از جاسمی که اصلا برنامه پروتکتورات بریتانیا شروع میشه و میاد زیر بالوپر بریتانیا، میاد زیر بالوپر این کشور رو میگیره. یعنی تا زمانی که جاسم سر کار بوده خودشون بودن و خودشون و باید با این حکومت ها مبارزه میکردن. پس اولین گام از مدل سیاست خارجه قطری ها که مبتنی بر این ایدئولوژی هاست برداشته شد با استفاده درست به نفع خودشون از وهابیت. اما تقریبا 1 دهه بعد از اینکه تحت حمایت بریتانیا قرار میگیرن ماجرای اخوان المسلمین تازه شروع میشه. 1928 حسن البنا این جنبش اخوان المسلمین رو توی اسماعیلیه مصر راه انداخت و شروع کرد افرادی رو جذب کردن که حالا بخششون هم آدمای با سواد و تحصیل کرده و به درد بخور جامعهشون بود، حالا پزشک بود، معلم بود، چون میخواستن تلاش بکنن برای اینکه اون تفکر اخوانی خودشون رو که مبتنی بر اسلام سیاسی بود جا بندازن. فعلا اون سالهای اول با کارهای خیر، کارهای عامل منفعه شروع کنن، مدرسه بسازن، چه میدونم بیمارستان راه بندازن، رایگان درمان کنن، فقرا رو جذب کنن. اینجوری رشد میکردن که حالا ما اخوان المسلمین رو قبلا با هم بررسی کردیم دیگه توی یه ویدیو، فقط خود اخوان المسلمین تاریخچش و توی یه ویدیو هم استفاده های اردوغان از اینها. پس حالا اونا رو اگر ندید ببینید. اینا رشد میکنن و دهه‌های 30 و 40 میلادی توی مصر، بعدن توی سودان، توی شام، جای مختلف گسترش پیدا میکنن تا میرسه به جنگ جهانی دوم و بعد جنگ جهانی دوم ناسیونالیسم عربی تو چند تا از کشورهای عرب ظاهر میشه. دوره جمال عبدالناصر و حالا حکومت‌های مختلف توی عراق و سوریه که اینها اساساً بر نمیتابن مدل تفکر اخوانی رو. تفکر اخوانی میگه راه حل فقط اسلام است، اسلام سیاسی، طبیعتاً با ملیت موافق نیست، طبیعتاً با مرز و اینجور موافق نیست. مدل پان عربی امثال جمال عبدالناصر دقیقاً برعکس دیگه، میگه فقط ملیت و اینا نمیخورن به هم. به همین خاطره که با ظهور پان عربی اینا کم کم تار و مار میشن اخوانی ها. از یعنی دهه 50 اینها رو از مصر کامل بیرون میکنن، سرکوبشون میکنن، هزاران زندانی، کلی آدم اخراج، چون میگفتن اینا دارن تلاش میکنن هم ما رو بزنن هم میخوان که مقامات رو ترور بکنن، از مثلا جهاد و اینها استفاده بکنن علیه ما. و دهه 60 هم از کشورهای مثل سوریه و عراق و اینها اخراج میشن. حالا دقیقاً این اتفاقات همزمان با رشد اقتصادی شدید کشورهایی مثل قطر و عربستان که نفتشون کشف شد حدوداً 2 دهه پیش، 1938 و 1940 و دیگه دهه 50 و 60 و اینها که هی دارن اخوانی ها اخراج میشن از این کشورها، تار و مار میشن، اینا اتفاقاً به نیروی کار نیاز دارن. حالا ما فعلا موضوعمون قطره ولی تو عربستان هم تقریبا همین اتفاق میفته. از اون طرف دهه 50 نرخ سواد توی قطر حدود 33% بوده و نیاز داشته به معلمین زیاد و گفتم توی اخوانی ها بود آدمایی که بتونن تدریس بکنن زیاد بود. از اینجا به بعد از دهه 50 و 60 به بعد قطر میاد تمام این اخوانی ها رو جذب میکنه و میبره تو 2 تا حوزه به خصوص، اون در واقع قوه قضاییشون، کارهای قضایی و آموزش تدریس. کم کم معلمان قطری و قضات قطری از همین دهه 50 60 بعد خیلی هاشون میشن اخوان المسلمینی هایی که از مصر و عراق و سوریه و اینها وارد کشور شدن.
اولین چهره مهمی که نقش بسزایی داره تو این بره عبدالبدی صقر، یه معلم مصری که از مثلا تئوریسینای اخوان المسلمین بود، عبدالبدی صقر. و این شروع میکنه به کار تو این حوزه، برنامه‌های درسی اسلامی تدوین میکنه برای قطری هم کاملا دارن بهش بها میدن و انقدر پیش میره که اصلا این میشه مدیر آموزش قطر. این رو هم تو پرانتز بگم، از همون موقع تا همین حالا قطر هیچ وقت اجازه فعالیت سیاسی به اخوان المسلمین نداد، هیچ وقت. فقط گفت میتونید تو این حوزه های آموزش و قضایی و اینها کار کنید، هیچ وقت حق ندارید فعالیت سیاسی بکنید. این فرد صقر خیلی نقش بسزایی داره روی آموزش اون نسل از اخوانی هایی که توی قطر بزرگ میشن، رشد میکنن و نسل های بعد خودشون رو راه میندازن. یه سیستم گزینشی راه میندازه تو همون سیستم آموزشی قطر که مثلا معلمایی که از خارج دارن میان اخوانیان رو ما چطوری گزینش بکنیم، مصاحبه بکنیم و مطمئن بشیم که اینا مناسب کار ما هستن. کتاب‌های حسن البنا و سید قطب و اینها رو میاره به بچه‌ها آموزش میده، توی دانشگاه تدریس میکنه و عملا اولین فردی میشه که یک نسلی رو راه میندازه. بعد اینه که اون آدم مهمه میاد که خیلی ازش اسم هست، یوسف القرضاوی. این پیرو صقره ولی خب مهمتر از اون شد، مشهورتر از اون شد. یوسف القرضاوی 1961 وارد میشه، اینم یکی از علمای اخوانی برجسته مصری بود و میارنش و دقیقا بهش فضا میدن دیگه. دانشکده شریعت رو توی دانشگاه قطر تأسیس میکنه، میشه مشاور مذهبی آل ثانی، شروع میکنه به فتوا دادن و فتواهایی میده که مشروعیت دینی میده به قطر. هم این زمان الان که یه هم تفکر پانعربیستی و ناصریسم رایجه، چون اینم میدونیم دیگه ناصر یکی از مهمترین اهدافش خلیج فارس بود، پیدا کردن نفوذ در خلیج فارس. بخشی که مثلا به ایران مربوط میشد میومد اسم خلیج فارس رو عوض میکرد تو دفتر دستک خودش، میذاش خلیج عربی و چقدر هم با محمد رضا شاه اینا درگیر بودن، چالش سیاسی با هم دیگه داشتن. و از اون طرف با این کشور حاشیه خلیج فارس هم درگیر بود، چون اینا هم میخواستن جلوی ناصر و این تفکر وایسن، هم با کمونیسم مشکل داشتن. همین قطر و عربستان دیگه مشخصه چرا مشکل داشتن، دو تا تفکری که اصلا نمیخورن به هم دیگه. بعد ناصر با شوروی هم رابطش خوب بود در مقایسه با غرب، بیشتر حالا نه که متحد استراتژیک باشه ولی خب بیشتر سمت شوروی رو میگرفت. به همین خاطر کشوری مثل قطر و حتی عربستان تا یه جایی تا اواسط دهه 70 تلاش میکردن با پروبال دادن به افراد این مدلی. حالا تو قطر بیشتر خب اخوان هم اضافه شد دیگه و اون یوسف القرضاوی کسی بود که وهابیت رو ترکیب کرد با اخوانی، یه مدل قطری ویژه‌ای رو تدوین کرد براشون. تلاش میکردن با این کارا هویت پیدا بکنن، هم در برابر پانعربیستا هم در برابر شوروی. و این کاری بود که اون چیزی بود که قرضاوی به اینها داد، هم ترکیب وهابیت و اخوان المسلمین، هم مشروعیت دینی دادن به اینها در برابر کشورهای دیگه. تا دهه 70 قطر و عربستان حالا چالش اساسی با هم نداشتن، برعکس گذشته مشکل داشتن، این متحد که نبودن، قطعا رقابت های مختلفی بینشون بود ولی حالت مثلا خیلی این که با هم بخوان سرشاخ بشن نبود. از دهه 70 میلادی به بعد که اتفاقا اخوان المسلمین میشه اون نقطه افتراق این دوتا. دهه 70 وضع اقتصادی قطر خیلی بهتر شده، بریتانیا هم رفته، اینا مستقل شدن و حالا میتونن اونجوری که میخوان پیش برن، سیاست خارجیشون رو پیش ببرن. درآمد سرسام‌آور نفت هم باعث میشه که اینا سیستم آموزشیشون رو خیلی قوی تر بکنن، اون علمای اخوانی خودشون رو بفرستن کشورهای مختلف، کویت و عربستان و امارات و جای مختلف و هی ترویج بدن این مدل تفکر رو. یعنی قطر کاملا سعودی وضعیتش از این بابت. عربستان ولی متفاوت میشه. تا اواسط دهه 70 سعی میکنه حالا تا اونجا که میتونه استفاده بکنه از اخوانی ها در برابر اون دوتا خطری که گفتم، ولی از 1975 به بعد ورق کم کم برمیگرده. همین سال 1975 ملک فیصل ترور میشه. پادشاه بسیار مهمی بود، کاملا به توسعه عربستان فکر میکرد، تلاش میکرد مدرن بکنه عربستان رو و حالا اینجوری هم نبود که خیلی با اخوانی ها مشکل داشته باشه، ولی به هر حال یه سیاست هایی داشت که اونا نمیپسندیدن. و وقتی این سال ترور میشه، یکی از تأثیراتی که میذاره رو جامعه عربستانی اینه که اخوانی ها محدود میشن. هیچ وقت ثابت نشد پشت مثلا ترورش اخوانی ها بودن، ولی به هر حال
جز اون تأثیراتی بود که گذاشت دیگه، حالا وارد جزئیاتش نمیشیم. این یک مسئله بود که باعث شد تو عربستان اخوان المسلمین کم کم محدود بشه. 4 سال بعد 1979 که میشه سال 57 ما، چی میشه؟ یک گروهی میرن مسجد الحرام رو میگیرن، یه مدت اشغال میکنن و اونم اتفاقا یکی از مهمترین اتفاقاتیه که تو تاریخ معاصر عربستان افتاده. حالا سر فرصت اگر موافق بودید میریم سراغش. گروهی این کار رو میکنه که هم تفکرات وهابی داشته و هم نزدیک بوده به اخوان المسلمین. این هم باز یه تأثیر دیگه است که کم کم عربستان رو به این نتیجه میرسونه بهتره خیلی اینها رو محدود بکنه. و همون سال توی ایران یک حکومت شیعی میاد سر کار و عربستان تصمیم میگیره برای اینکه بتونه در برابر این حکومت جدید در ایران خودش رو حفظ بکنه، برگرده به همون اصول سنتی وهابیت خودش، مدل مثلا قطری رو نداشته باشه، برگرده به همون ریشه های خودش. این میشه که دقیقاً همونجوری که گفتم اخوان المسلمین میشه نقطه اصلا جدایی قطر و عربستان با هم دیگه. هر کدوم یه سیاست دیگه ای رو دارن. امارات هم دقیقاً پیرو عربستانه. اماراتی که تازه تشکیل شده، 1971 مستقل شد و شد اصلا یک کشور متشکل از 7 شیخ نشین. بیشتر از هر چیزی برای ثبات مهمه امارات. اصلا نمیتونه اجازه بده اخوانی ها واردش بشن و همون کاری رو بکنن که با عربستان کردن. پس از همون موقع عربستان و امارات اصلا شمشیر رو از رو میبندن برای اخوان المسلمین. دهه 80 هم که حافظ اسد میاد و اخوانی ها رو کامل سرکوب میکنه و باز هم به نفع قطره، چون باز هم اخوانی های سوریه هجوم میبرن به سمت قطر هم میره اون نخبه هاشون رو دستچین میکنه برمیداره. و حالا این اخوان یک فایده دیگه هم برای قطر داره، اونم مقابله با حکومت بعثی حافظ اسده. یعنی به غیر از جنبش پانعربیستی و شوروی و اینها، حالا ضد بعثی هم به کمکش میاد، در واقع نیازش بیشتر میشه به اخوان المسلمین. تا سال 1995 خلیفه بن حمد سر کار بود که خودش سال 1972 علیه پسرعموش کودتایی کرده بود، اومده بود سر کار. تو دوران این فرد خلیفه بن حمد قطر تا حدود زیادی تحت نفوذ عربستانه. یعنی نه اینکه حالا مستعمرهش قطعا نبوده، ولی تلاش میکرده هیچ وقت با عربستان طوری پیش نره که چالش اساسی بینشون پیش بیاد. ولی تو همین سال 95 پسرش حمد بن خلیفه آل ثانی میاد و یک کودتای رو انجام میده و این فرد حمد بن خلیفه از 1995 تا 2013 امیر قطر باقی میمونه. مهمترین اتفاقاتی که تو دوران جدید قطر رخ میده برای ترویج اخوان المسلمین، اون نسخه وهابی اخوانی، دقیقاً تو دوران همین فرده. حمد مهمترین مشکلش با پدرش خلیفه این بود که خب تو جلو عربستان خیلی داری کوتاه میای و اصلا این چیزی نیست که ما بتونیم تحملش بکنیم. این میشه که از زمانی که سر کار میاد مهمترین سیاستش میشه استقلال در برابر عربستان، به هیچ عنوان باج ندیم به عربستان و حمایت بیشتر از اخوانی ها، تا جایی که 1996 میاد الجزیره رو راه اندازی میکنه. الجزیره ای که از همون موقع میشه یک پلتفرمی برای ترویج و در واقع گسترش تفکر اخوانی وهابی و حمایت از، حالا در ادامه حمایت از گروه‌های جهادی و تروریستی گوناگون، که مثلا یکی از مهمترین کارهاش اون برهه این بود که میاد یک در واقع یک تریبونی رو میده به یوسف القرضاوی، میومده برنامه شریعت و زندگی رو اجرا میکرده، خیلی نقش داشت توی ترویج اخوان و بعد چهره‌های میانه رو اخوان المسلمین رو پروموت میکردن توی این شبکه الجزیره. بعد در کنار اتفاقاتی که گفتم توی دهه‌های 80 و 90 توی قطر، یه مسئله دیگه هم همزمان داره رخ میده توی افغانستان و اون هم جنگ افغانستانه که دهه 80 رو در بر میگیره که شوروی میخواد افغانستان رو بگیره و حزب کمونیست افغانستان رو پیروز بکنه. امریکا میخواد هر طور شده جلوی این کار رو بگیره ولی نمیخواد درگیری یک جنگ مستقیم بشه. این میشه که سازمان CIA عملیات سایکلون رو طراحی میکنه که با همراهی پاکستان و عربستان و حالا تا حدودی قطر، اینا از مجاهدینی که هم بخششون افغانستانی هن بخششون افغانستانی نیستن، از کشورهای مثل همین عربستان رفتن اونجا دارن میجنگن، حمایت مالی و لوجستیکی و نظامی بکنه که هر طور شده پیروز بشه مقابل شوروی، که به هدفش هم میرسه. که دیگه اینو کامل میدونیم این جنگ چه اتفاقاتی رو رقم میزنه. از دلش القاعده میاد بیرون، بعدش طالبان اصلا سر کار میان و اون موقع، یعنی مثلا تو همون
اواخر دهه 70 و 80 و اینها قطر خب تازه مستقل شده، درگیر بیشتر خودشه، یعنی به اندازه‌ای که مثلا عربستان و پاکستان نقش داشتن توی این جنگ افغانستان، قطر چیز نبوده، خیلی درگیر نبوده. ولی بعد پایان جنگی که تازه قطر شروع میکنه به استفاده از نتایج اون جنگ، اولا که القاعده‌ای که شکل میگیره که دیگه اصلا میشه سومین بخش از پازل کاری قطر. اولیش وهابیت بود، دومیش اخوان المسلمی بود، سومیش حالا میشه القاعده. این یک. بعد با طالبان هم خیلی رابطش خوب میشه، یعنی از همون موقع است که وقتی طالبانی ها میان سر کارشون که حالا یه مدت بعده، دهه 90، ولی شکل میگیرن، شروع میکنن به کار کردن، دقیقاً داره از اونها حمایت میکنه، هم مالی هم با الجزیره. یعنی از دهه 90 به بعد الجزیره یکی دیگه از کارکرداش میشه دقیقاً ترویج تفکر طالبانی. مثلا کنگره امریکا سال 2003 یه گزارشی میده که ما متوجه شدیم تو تمام این سالهای گذشته خیریه های قطری دارن پولشویی های سنگین میکنن که پول انتقال بدن به این گروه های مجاهد و گروه های سلفی. 2010 کلی گزارش منتشر میشه که بخش زیادی از خشونت هایی که توی افغانستان و پاکستان رخ داده توی یک دهه اخیر سرمنشأش برمیگرده به حمایت هایی که از سمت قطر داره اتفاق میفته. همین حمد بن خلیفه یکی از سیاستاش رو دقیقاً میذاره رو همین ماجرا دیگه، حمایت از القاعده، برای اینکه نفوذ پیدا بکنه توی کشورهای گوناگون و بتونه با اون مدل وهابیت سنتی عربستانی به جنگ و مقابله بکنه. مثلا اینا میان یه بنیادی راه میندازن با همسرش به اسم بنیاد قطر. این بنیاد کلا هدفش همین نفوذ از طریق این تفکره بود. میومد با استفاده از ثروتی که دیگه هی داره بیشتر و بیشتر میشه دیگه، ثروت گاز و نفت و جمعیت کمی هم داره و کلی هم کارگر خارجی با پول کم میاره، خیلی یعنی کلا وضعشون خوب بوده همیشه و الان هم که خیلی خوبه. میومد به مؤسسات مالی، مؤسسات در واقع اندیشکده ها، جاهایی که دارن تئوری پردازی میکنن، به دانشگاه ها، به اشخاص، به رسانه ها پول پاشی سنگین میکنن که تفکراتشون رو ترویج بدن. یا مثلا یه خیریه‌ای بود به اسم انجمن خیریه قطر. این یک فردی به اسم جمال احمد الفضل که عامل بن لادن بوده، این جزء نزدیکانش بوده، این میره توی کنگره امریکا شهادت میده که این خیریه، انجمن خیریه قطر، یکی از منابع مالی بن لادن بود و اصلا اولین باریه که خیلی جدی داره این مطرح میشه که قطر داره از این گروه حمایت میکنه. دست راست بن لادن رفته داره تو کنگره شهادت میده. یا مثلا در مورد خود قضیه 11 سپتامبر هیچ مدرک و سند و شاهدی وجود نداره که قطر مستقیما حمایت کرده. اتفاقا در این مورد بیشتر رو عربستان زوم بود، چون افرادی که رفتن اون کارو کردن شهروندان عربستان بودن. ولی همیشه این اتهام بوده که قطر غیر مستقیم نقش داشته دیگه. مثلا یکی از مهمترین چیزایی که فاش شد بعدن این بود که سازمان اطلاعاتی عربستان اومد به سیا گفت و در واقع مستدل بهشون اینو ثابت کرد که خالد شیخ محمد که ویدیوش رو هم ساختیم توی کانال هست میتونید ببینید، از طراحان قضیه 11 سپتامبر مدتی بعد اون ماجرا حدود 2 هفته توی قطر پنهان شده بود تو خونه یکی از اشخاص. یعنی اینکه مثلا فکر کنیم سازمان اطلاعاتی قطر بیخبر بوده هم خب خیلی راحت نمیشه این رو پذیرفت. یعنی در این حد حمایت میکرده به هر حال، ولی هیچ وقت امریکا و کلا غرب این رو ادعا نکردن که تو مثلا حامی اصلی اون ماجرا بودی. یعنی کلا اتهام قطر رو همیشه اینجوری بررسی میکنن که تو چشم پوشی کردی، تو مثلا ناقص بوده کارهای اطلاعاتیت برای رسیدگی به اینجور گروه ها، اینجوری نگاه میکنن به ماجرای قطر. یا مثلا سال 2003 کمیسیون 11 سپتامبر میاد گزارش میده که خبر داریم از اینکه خیریه های قطری چقدر نقش پررنگی رو دارن ایفا میکنن تو این ماجرا از قبل 2001 تا همین حالا. بعد در مورد این سوال پیش می اومد که چرا الجزیره اینقدر از ویدیوهای بن لادن و ایمن الظواهری رو داره پخش میکنه قبل و بعد اون واقعه. و قطر هم همیشه بحث آزادی رسانه ها رو مطرح میکرد دیگه، ما آزادی بیان داریم به اینا تریبون میدیم بیان حرفاشون رو بزنن. کنگره امریکا و وزارت خزانه‌داری امریکا بارها افراد مختلفی رو بردن توی لیست تحریم هاشون به خاطر اینکه دارن از القاعده حمایت میکنن و بسیاریشون هم قطری بودن، اصلا ساکن قطر بودن. تو این به این 2 نفر خیلی اهمیت پیدا کردن. یکیشون عبدالرحمن النعیمی بود، یکیشون هم خلیفه محمد ترکی السبیعی. حالا نفر دوم خلیفه محمد ترکی السبیحی، این خب یکی از تامین کنندگان مالی ارشد القاعده به حساب می اومد. کارمند سابق بانک مرکزی قطر بود و در سطح جهانی هم
مشهور بود و داشت کار میکرد. ولی عبدالرحمن النعیمی خیلی وضعش متفاوته. همزمان فعال حقوق بشر بود و همزمان از این گروه ها حمایت میکرد. استاد مطالعات اسلامی بود. بنیانگذار بانک اسلامی قطر بود. روابط خیلی نزدیکی با خانواده سلطنتی قطر داشت و اون رو اصلا بردن توی لیستی که باید تو قطر بهش رسیدگی بشه و بازداشتش بکنن. قطر هم یه مدت بازداشتش کرد ولی اصلا اتفاقی نیفتاد. حتی بعدش آزاد شد، آزادانه تو قطر گشت برای خودش، هیچ کسی هم کاریش نشد. حتی نخست وزیر قطر تو عروسی پسر این فرد شرکت کرده بود. یعنی همیشه یکی از اتهامات اساسی اینه که چرا این فرد که اینقدر نقشش مهم بوده تو این کارا راحت داره میچرخه و میری تو عروسیش هم شرکت میکنید. یه NGOی راه انداخت سال 2004 تو ژنو به اسم الکرامه که اینم باز حمایت از جهادی‌ها هدفش بود و 2015 بود که رسانه‌های انگلیسی اومدن عنوان کردن این الکرامه یه پوشش صرفاً برای همون کارهای پولشویی و رسوندن پول به اون گروه‌ها. دیگه این ماجراها میرسه به دوران بهار عربی و حالا داعش شکل میگیره، جبهت النصره شکل میگیرن. دقیقاً همون حمایتی که از القاعده داشت رو سر اینها هم پیاده میکنه. گزارش‌هایی که هست سالانه، اینا گزارش ها مال امریکاست، سالانه مثلا 2 میلیون دلار فقط به القاعده عراق کمک میکردن. 2014 مشخص شد 600,000 دلار به القاعده توی سوریه کمک میکردن. به الشباب سومالی سالانه 250,000 دلار، به القاعده یمن همچین پول سنگینی. دیوید کوهن معاون وزارت خزانه‌داری امریکا میاد در مورد این شخص نعیمی صحبت میکنه و میگه که حالا مثلا این داره آزادانه میچرخه در حالی که باید بازداشت بشه و اینها. میگه دلیلی که اطلاعاتی های قطر میارن برای ما که چرا این فرد هنوز دستگیر نشده، میگن ما نمیتونیم ثابت بکنیم، یعنی شواهدی رو بدیم، مدارکی رو بدیم که ثابت بکنیم که این چی کار است بدون اینکه لو بره که ما چطوری اطلاعاتمون رو جمع آوری میکنیم. یعنی ما اگر بخوایم اون جاسوس‌ها رو اون مدل جمع‌آوری اطلاعات حفظ بشه نمیتونیم علیه این چیزی بگیم این مثلا استدلالشون بوده. از 2012 حمایتش از جبهت النصره میشه محل بحث رسانه‌های مختلف خصوصا غربی‌ها. نیویورک تایمز همون سال 2012 میگه مشخص شد که مقامات جبهت النصره رفتن دوحه با مقامات ارشد نظامی سیاسی قطر دیدار کردن. همون سال 2012 باراک اوباما به امیر وقت قطر هشدار میده بابت حمایت از این گروه ها. 2014 مشخص شد 16 میلیون دلار به این گروه پول داده بودن که یه سری آدم آزاد بشن. 12-13 تاشون مثلا راهبه بود، تعدادشون هم حالا آدمای معمولی. 2015 یه ائتلافی تشکیل میشه توی سوریه، جیش الفتح، که از تعدادی گروه بود من جمله همین جبهت النصره که پشت این ماجرا، پشت این ائتلاف هم قطر بود. تا 2017 که دیگه یه اتفاق خیلی مهم میفته و قطر از اونجا به بعد یه خورده مجبور میشه دستپاشو جمع بکنه. ماجرا چی بود؟ سال 2015 یه سری از شهروندان قطری توی جنوب عراق روبوده میشن که از قضا یه تعداد از اعضای خانواده سلطنتی هم بوده و اینها رو شبه نظامیان شیعه عراقی، گروه کتایب حزب الله، دستگیر میکنن، میبرن و در ادامه یه مدت که میگذره چند تاشون آزاد میشن ولی نهایتا 26 نفر باقی میمونن در اسارت کتایب حزب الله. 16 ماه اونا بازداشتن، اسیرن اونجا، تا میرسه به یک ماجرای سال 2017 قرار بود یه توافق چند جانبه‌ای رخ بده که مهمترین مسئلهش یه انتقال جمعیتی بود. چی بود قضیه اون سال 2017؟ 4 تا روستا بودن که محاصره بودن. 2 تا روستای شیعه نشین که سمت احرار و شام اهل تسنن و اون وهابی‌ها و سلفی‌ها بودن که این 2 تا روستای شیعه نشین رو داشتن. 2 تا روستای سنی نشین هم بودن که حکومت اسد و اون گروه‌های شیعه اینها رو محاصره کرده بودن. قرار بود انتقال جمعیت رخ بده، یعنی اون 2 تای روستای شیعه نشین برن یه منطقه از اون محاصره در بیان و اون 2 تای روستای دیگه هم به همین منوال. این قضیه آزادی گروگان‌ها رو هم قطر میاره زیر مجموعه همین ماجرا، زیر مجموعه همین توافق. اتفاقی که ولی در اصل میفته چیه؟ به گروه کتایب حزب الله، به گروه احرار و شام و به گروه هیئت تحریر شام که همون جبهت النصره سابق بود که همون جولانی میاد میکنتش تحریر شام، یه پول سنگینی رو به اینها در واقع باج میده. فقط به احرار و شام و تحریر شام بالغ بر 200 میلیون دلار پول داده میشه که مثلا تسهیل بکنه این ماجرا رو. این قضیه باعث میشه کشورهای مثل عربستان و امارات و اینها
اعتراض سنگینی بکنن که آقا تو رسما داری به این گروه ها پول میدی، داری حمایت واضح میکنی از این گروه ها. و اونجا بود که اصلا گفتن ما این کشور رو محاصره میکنیم، محاصره زمینی و هوایی و دریایی، دیگه باش اصلا هیچ همکاری نمی کنیم تا ادب بشه. کلی هم شرط براش گذاشتن. قطر از اینجا به بعد همونطور که گفتم این خورده اصلاح کرد. مثلا 2017 توافقنامه کامل بست با آمریکا برای مبارزه با تروریسم. 2019 FATF گفت پیشرفت قطر قوی بوده توی کارهای مثلا ضد پولشویی و حمایت مالی از اینجور گروه ها، ولی هنوز تو اجراش ضعیفه و باید کار بکنه و چند بار هی قوانین داخلیش رو اصلاح کرد. دیگه مثلا به 2021 که رسید بیشتر از 500 نفر توی لیست این کشور بود، در حالی که مثلا 2014 هیچ اسمی تو لیستش نبود. قانونه رو گذاشته بودن ولی اجراش نمی‌کردن. یه خورده بهتر کرد شرایطش رو، ولی خب تغییر رویه داد و همچنان اون کارهاش رو ادامه داد. از اون به بعد، یعنی مثلا سال 2018 ترامپ یه بار میاد عنوان میکنه که این کشور در مبارزه با تروریسم یکی از مهمترین متحدین ماست و داریم همکاری میکنیم باش. بعدن 3-4 سال بعد بایدن میاد دوباره همچین چیزی رو میگه که آره ما خیلی راضییم از مدل همکاری هایی که با ما داره قطر. و همیشه این سوال هست دیگه، خب کشوری که بارها خود مسئولین اروپایی و امریکایی گفتن که این داره داعش رو تامین مالی میکنه، وزیر توسعه آلمان خیلی واضح این رو گفته، ایمیل هایی که از در واقع ایمیل های 2014 هیلاری کلینتون و معاونش و اینها فاش شده بود هست که اینا دارن واضح و مستقیم حمایت لوجستیک و مالی میکنن از این گروه و کلا از این گروه ها. خب ولی خب اینا دارن ادامه میدن همکاریشون رو با قطر. چند تا دلیل وجود داره دیگه. حالا یه بخشش اینه که میگن آقا قطر داره میانجیگری میکنه توی این کارها، توی مذاکرات مختلف. اخیراً هم مثلا تو مذاکرات حماس و اسرائیل داره کمک میکنه به ما، مثل همون قضیه که سر اردوغان دارن که میدونن اردوغان چه مدلیه ولی میگن خب ترکیه داره کمک میکنه توی میانجیگری ها، پس ما ادامه میدیم. یه بخش دیگهش که دیگران میگن، خود غربی‌ها طبیعتا نمیگن، وابستگیشونه به انرژی قطر، خصوصا مثلا اروپا به گاز قطر، خصوصا گاز طبیعی مایع قطر که یکی از بزرگترین تولید کنندگانش خیلی نیاز داره. و همچنین امریکا که نیروهای سنتکامو توی پایگاه العدید داره و خب به نفعش حضور در اونجا. تو سالها و ماه‌های اخیرم خب بیشتر از همه از 2 تا گروه داره حمایت میکنه قطر. یکیش حمایت از حماسه که خب حماس شاخه فلسطین اخوان المسلمینه و خیلی وقتی که از اینها، از این گروه داره حمایت میکنه، چیز پوشیده‌ای نبوده. این جزء اون مسائلی که میگه ما برای میانجیگری میخوایم مثلا اینها رو بیاریم و ازشون حمایت بکنیم. اخیراً هم باعث یه سری اتفاقات شد دیگه. چند وقت پیش اسرائیل حمله کرد که بزنه بزرگان حماس که تو قطر بودن رو، ولی خب نتونست این کار رو بکنه و یه چالش از سیاسی خیلی بد به وجود اومد و باعث شد که کشورهای مثل عربستان که خیلی هم رابطه خوبی ندارن با قطر همچنان، حالا بهترین از 2021 به بعد اون محاصره اقتصادی رابطه اینا بهتر شد. کویت و امریکا میانجیگری کردن، دوباره رابطه خوب شد، ولی خب متحد که نیستن. ولی سر این قضیه مثلا کشورهای مثل عربستان اومدن سمت قطر و حالا باید ببینیم چی میشه. آیا این منجر میشه به بهبود وضعیت حماس تو قطر یا نه؟ خیلی ربطی نداره و اونم یه بازی سیاسیه که حالا مثلا کشورهای عربی نشون بدن ظاهرا که ما پشت همیم، ولی در عمل شاید اتفاقی نیفته. اینا رو حالا بعدا میشه فهمید. و البته حمایت قطر از طالبان، خصوصا از سالهای 2012-2013 که اساساً یکی از مهمترین عواملی که باعث به قدرت رسیدن طالبان شد قطر میدونن. خب اینا دفتر سیاسی داشتن تو قطر، تو دوحه، به خانواده هاشون اسکان میدادن، ماهانه پول سنگینی میدادن به افراد مختلف، به سخنگوها و اون کسانی که تو مذاکره نقش داشتن. و مذاکرات طالبان با امریکا هم که شروع شد، باز شاهد اینیم که قطر خیلی تلاش کرد که وجهه طالبان رو بهتر بکنه. تو هر رویدادی، تو هر نمایشگاهی که بود میرفتن قطری ها با غربی ها مذاکره، چانه زنی که اینا خوبن مثلا بذارید برگردن. و بعد اینم که سر قدرت اومد طالبان، قطر اتفاقا یکی از بازیگرانیه که داره تلاش میکنه مشروعیت بده به طالبان، با این ادعا که اگر شما مشروعیت یعنی شما به رسمیت بشناسید و اذیت نکنید طالبان رو، بهتر میشه، وگرنه مردمشون رو اذیت میکنن، وگرنه افراطی ها میان سر کار. حتی در 2 مورد هم بحث هست. یکی این که قطر زمانی که طالبان داشت میجنگید که بیاد افغانستان رو بگیره، بهشون اطلاعات استخباراتی میدادن، و 2 قطر جزء تسهیل کنندگان این مسئله بود که امریکا کامل خارج بشه از طالبان، از افغانستان، و کلی تسلیحات هم باقی بگذاره برای طالبان.
البته این رو هم بگم که افغانستان توی 2-3 سال اخیر یک زمین رقابتی هم شده بین قطر و امارات. امارات جدیدن خیلی داره تلاش میکنه که به طالبان نزدیک بشه. حتی اخیراً هم نمیدونم شنیدید یا نه، بحث پیش اومد که طالبان با حمایت امارات داره خودش رو مثلا قوی تر میکنه و بحث حمله به ایران مطرحه. حالا فعلا خیلی جدی نیست، بعیدم هست، یعنی احتمالش کمه، نه که حالا صفر باشه، کمه که طالبان بخواد حمله مستقیم نظامی بکنه وقتی کلی نیرو تو ایران داره، کلی جاسوس و چه میدونم نظامی و شبه نظامی از سالها پیش ریخته تو خاک ایران. نیازی نداره حمله یهویی مستقیم بکنه، مگر اینکه واقعا همه چیز رو چیده باشه از گذشته. حالا میگم اینا دیگه واقعا قابل اثبات نیست، قابل ردم نیست، ولی مشخصه که نقشه جدی داشته طالبان و هنوز هم داره و میفهمیم وضعیت چطوریه دیگه. حالا در این مورد میشه بعداً بیشتر کار کرد، اگر دوست داشتید حتما کار میسازم در این مورد. این کلیتی بود از تلاش های قطر برای حمایت از گروه های جهادی مختلف که از وهابیت شروع شد، رسید به اخوان المسلمین و نهایتا رسید به القاعده و داعش و وضعیت فعلی. امیدوارم مفید بوده باشه براتون. منتظر خوندن نظراتتون هستم. دمتون گرم. پاینده ایران بزرگ. بدرود.